موقع بهت گفتن حرف بزن میتونی بیای حرف بزنی، نه که به خاطر پیدا خجالت بکش. برو عوض میخوام وای نزدی جلو 4 نفر که فکر میکنن خبریه بعد فکر میکنن خبریه. من از الهه یه سوال پرسیدم، گفتم توی این جمع کیو دوست داری؟ گفت دکتر. حالا تو چی میخوای بیایی مثلا حرف بزنی؟ نمیخوام چیزی دیگه بشنوم بابا. تو اگه حرف بزن بودی همون لحظه حرفتو میزدی، نه که الان داری دختر خوب تو 20 سالته، تو هر لحظه میتونی لایتو عوض کنی. روز اول اومدی اینجا تو گفتی من همین شخصیتمو نشناختم دنبال تغییرم، اینا رو گفتی تو میرم گرفتم شخصیتمو نشناختی، تو میتونی بهش شکل بدم. خود من اینجا بگفتم تایپ اینجوری اونجوری، این همه رفتم باهاتم احساسی صحبت کردم، گفتم برو با آدمای درست دکتر آدمای درست رو باشون صحبت کن. ببین این بازی اینجوری نیستش که بخوای بیاد اینجوری نمیتونم صحبت کنه میکروفون صداتون رو بگیره بعد حقتون رو بگیره شما. چرا من میخوام فلایتیدی مرجع خدمات گردشگری، خرید بلیط هواپیما، رزرو هتل و قطار، سفر در کلاس جهانی با فلایتیدی. With Luzina 7-Day Scan and Win, get a chance to win weekly prizes. Just scan the QR code, register to join, and upload your receipt to boost your chances of winning a luxury car and other exciting rewards. Join the promotion now. نمیرم بیرون، میخوام بشینم اینجا، میخوام برم بالا بشینم لطفا. سرده شما خیلی چیزا میگی و نمیدونی چی میگی، لطفا یکم فکر کن. خوبه که هم بگه من چی گفتم. همین الان پرسیدم گفتم آقا الهه خانوم شما بین این همه پسر کیو دوست داری؟ گفت دکتر. گفتی دکتر یا نه؟ دوربین گرفتم که دکتر که تو داد میزنی؟ دوست دارم داد بزنم تو کی بابا؟ تو همه خودت میاد پشمک. بیا برو بیرون بابا برو بیرون. به درد نخور. نمیخوای صحبت کنی تو استرا درست کن. نمیتونم تو میخوای به من بگی چون استرا درست کنم آخه جوج ماشینی؟ بشمک بیرون اینجا توف دیگرم قرصی تو توفم بشمک بشمک یادش مادش رو میگیرم اما چی شد داداش شدم کنم. نمیتونم لبخندتون بزنم چون صداتون تا 7 خون رو بردر میومد و ما دلیل این جنجال رو بدونم اول از همه از کجا شروع شده. کی شروع کرده این ماجرا رو؟ ماهرخ میشنم کامل 1 ساعت نه به اندازه که به کافی باشه توضیح بده. مرسی. من قبل از اینکه اصلا صحبت کنم اونجا با الهه رفتم بیرون و راجع به پارتنرش صحبت کردم اینکه چه احساس قشنگی بینشونه و شاید واقعا سر رو همدیگه قرار گرفتن که یه چیزای نیمه بازی که مونده رو هندلش کنن درست کنن که شاید مثلا با همدیگه اوکی بشن و الهه خودش هم خیلی اوکی بود. بعد اینجا که اومده بود نشسته بود الهه راجع به دکتر قبلا حس
اسمشو به من خودش گفته بود، اصلا بحثی نبود که تو دوست داری من دوست دارم من از این چرت و پرسا. گفته بود که دکتر واسه یه مرد واقعی میمونه اینجا که خیلی حس امنیت پیشش میکنم، واقعا خیلی دوستش دارم، خیلی مرد کامل و پخته‌ایه و پارتنرش اونجا نشسته بود، علی اینجا نشسته